این Infinix ها دو نمود میشوه. Infinix GT3 Pro کولردار میشه و به کولر میشوه. و امروز ابزار میکنیم کولردار شاید تلفن چیسته برای آدمایی که PUBG فری فایر خیلی بازی وزین بازی میکنن. برای آنها بازی های بازی میکنن. در این کامپلکس چارجر میبینیم چی داره چی نداره و دربارش کمتر معلومات میدیم. شما در کامنتر پرسا فکراتتون نویسین و کدام که همین تلفن داره نویسه که چه کار میکنه کارکنش مثلا شما در معقول هسته اون چی سواد میتین برادرای خودمون بگیرن یا که نه در کامنتر شما بنویسین آدمایی که همین تلفن خریدن و بخونن که مقصد استایت همین تلفن خریدن یا که نه. آواز ما رو ابزار میکنیم. راست گپ چیست ای چیزی که مقصد ما خودم فروختگیم و PUBG بازی که بردگیم بازی کردیم ما مقصد فهمیدیم که همه چیز برای PUBG زوری باده. پروسسورش هم بقوت باده. به PUBG هم پروسسورش بقوته. آزی میکنن در این کامپلکس چنل نگاه بسیاری بد نکنید. لایک ساختن پادکست فراموش نکنید که خیلی ابزارها در کانال ما بسیار میشوه. رفتیم کاروچی. وقتی که هوی میکنیم انا به کولرش باشه اگر به کولرش فقط اینم خیلی یک کاروبکا های تمام اگر کولر دارش باشه کولر دارش نخی کاروبکا کلون میشوه که یک تاش در کولر میشوه و دیمش در باشه خیلی تلفن میشه. این کامپلکس و هوی میکنیم در اینجا اول در کولرش را دیدن میخوایم. هوی کردیم بالا دا اینجا چخال داره. این چخال چیسته برای کولره. وقتی که شما کولر میخواین استفاده برین این چخال میمونه کولر در تنش میچسبه و استفادهش میبرین. این خیلی کولرش آهنی بقوتی باده نشتیکی باده در پشته موندش چسبید استفاده بردن گرفتی. این چیسته گفتم که برای آدمایی که PUBG بازی میکنن خیلی میشینن و تلفن گرم میشه میتونین که هیچ قطعی تلفناتون خنک کنید. так در اینجا خیلی کابل داره برای که کولرش را به کابل استفاده بردن نمیشه و ایرا زریاد میزنی بعد استفاده میبری. کولرش آهنیه کچستش زوری باده ما در معقول چیست نه انا گفتم که زریاد میزنی بعد این چیزا استفاده میبری پروستا خودش کار نمیکنه. بعد در کامپلکت دیمش باشه خود تلفن های از اول نگاه کنید یک چیز اینترسینگیش هم شما نشون میدم. وقتی که هوی میکنی در بالاش как обычно باید اگر چخال داره چخالی هست که اگر اونجا توی پوی میره اونجا باید بازی نکنی سریوز نبگردی در توی هم خواهی چخال داره برای سریوز نگشتن و خودی تلفن دیگر اسویتکارش هم هسته. بعد اینجا ما آوردن سویتی سیاهش شما در نشان میتیم. تلفن در وقت ویدیو کردن این همه راست در پرشید پایمت تقالی کم درش چرچر میکنیم. دیزاین تلفن به حد خوشروی دیگر اسویتکارش هم چخالی گفتیم هسته و یا چی دیگه با اینترسینگی داره که کارکنش زوری باده. گرنی بعد شستری کار میکنه با هم خشید گرنی بعد زور کار میکنه. انا در اینجا زریاد نی که 45 وته 20 زریاد که داره. بسیاری تلفن ها را شما کابل داره. بسیاری تلفن ها را میدونید که چقدر گفتم بسیاری تلفن ها ازی نداره ناوشنیک بعضش داره. ایسر 100 مدل بگین 15-20 مدلش ناوشنیک داره تمام. این درنی کامپلکتش ناوشنیک داره. تلفن آوازی ما گریون میکنم اکتیویت میکنم طرز کار کردن طرز سرعت گرفتن طرز سیامکا کردن چند ایکس پیش میره چخل میکنه چخل نمیکنه همش همه اونم یا تای لایک یا تای کامنتر پادکست کردن فراموش نکنید. خاراکتریستیک تلفن آواز ما داشت نقل میکنم. پروسسور تلفن میدونید چه پروسسور است که بازوتی جوش نمیشه در وقت بازی کردن може تلفن کم ترک جوش شود تمام. پروسسورش مدیاتک دیمنسیتی 8350 Ultimate 55G دراز بعدش گرفتم نه که پروسسور گرانیه. باتری که تلفن 5500 مچه. کامera اساسی 608 مگاپیکسل کامera فرانتال کامera پیش باشه 13 مگاپیکسل. انا دو تا سیم کارت هم برای تلفن کورپسش به حد کورپس پریادنیه. بعد این پیچ بعضی فناریکای داره که گریون میشه. اپراتیفای تلفن ها میشه 12+12 پناتش 956 گیگا. دالش درباره تلفن طرز ویدیو کردن طرز کامera کردن شما میمونم شما تماشا کنید و شما در کامنتر تلفن ها ادسنید کنید. برای تلفن ها گریون کردیم اکتیویت کردیم و طرز کار کردن شبینید گرنی باش شستری کار میکنه. اما طرز کامera کردن شما میخواین نگاه کنیم برادر روز ما سرعت میگیرم بکنید 3x پیش میاد طرز سرعت گرفتنش این همه سرعت گرفتگی همه تلفن ها و اگر خواهین طرز کامera کردن شبینه نگاه کنیم برادر نزدیک میکنیم شتاب همه اگر دور از خشرو سیامکا کنه значит نزدیک هم خشرو سیامکا میکنه
این همه طرز سیامکا کردن همه تلفن است. خیلی کامرای همه تلفن. نگاه کنید تلفن با چی خوبی داره. در این اینجا بعضی سنسورای داره که ای بالا و پایین آدمایی که پابجی بازی میکنن همون این چیزا میفهمن و همون این چیزا را استفاده برده میتونن. دیزاینش در طبق شروع که گران خودم دانیم معقول شد. شما در کامنت فکراتتون نشات دیزاینش هم نویسین.